بله آقا قرآن قرآن چی میخونه کی ترجمه قرآن کسی قرآن کی الو کلیه خبرنگارانی که کارد سفید دارن به بالکن تشریف ببرن به بالکن خارجی فقط خبرنگارانی که کارت زرد دارن می توانند اینجا تشریف داشته باشن آقای کلهور از کلیه آقایون از کلیه آقایون تقاضا می شود در محل هایی که مشخص شده مستقر شوند از کلیه دستجات و گروه های مختلف تقاضا می شود در محل هایی که مشخص شده مستقر شوند متشکریم از کلیه خبرنگارانی که کارت سفید دارند به بالکن خارجی تشریف ببرند فقط خبرنگارانی که کارت زرد دارند در این سالن تشریف داشته باشند Attention please. Attention please. All white pass holders, please proceed to the west and east balconies. We want to close them. آقای مهندس بنی اسدی تشریف بیارن میکروفون. چرا؟ برای اینکه همینه؟ شهرستانی ها بازی نکنم خانوم ها آقایون خواهش من سکوت رعایت بفرمایید تمنا می کنم از کلیه گروه های مختلف تقاضا می شود در محل های مشخص شده خودشون مستقر شود متشکرم بریم صدا چیم کنیم سفید هم اینا یا زرد هم سفید هم نیم به سقفتر خط براشون بده برو از خط آقا جانه برو آقای بنی اسدی خط بزن برو پخش نمیکنیم پخش نمیکنیم زفت میکنیم تلویزیون زفت میکنیم مال سالون اینه پخش نمیکنیم الان میدونم موقعی که خواستن از تلویزیون فقط محسن جو قربون دارن این صدا رو معمولا باز بذارتون هر خواستن تماس بچه ها مواظب باشید بچه‌ها مواظب باشید.
Attention, please. All white pass holders, please to east and west balcony. This is the last announcement. مسجد من شروع میکنم. واحد فرودگاه من شروع میکنم. هموطنان عزیز، آقای جوانرو و تماشاگران ارجمند و گرامی رادیو تلویزیون ملی ایران، اینجا فرودگاه مهرآباد هست. آقای جوانرو، همونطوری که اطلاع دارید امروز 12 بهمن ماه روز تاریخی بازگشت حضرت آیت الله خمینی به میهن هست بعد از 15 سال دوری از وطن، و ما امیدواریم که این مراسم رو به طور مستقیم برای شنوندگان و تماشاگران عزیز و ارجمند رادیو تلویزیون ملی ایران پخش بکنیم. در مورد چگونگی وضعی که از بامداد امروز تا کنون جریان داشت به طور مختصر به عرضتون برسونم که گروه های کثیری از هموطنان عزیز ما که در خیابان ها گرد آمدند سرتاسر خیابان ها رو برای استقبال اشغال کردند و در حاشیه خیابان ها آماده استقبال از حضرت آیت الله خمینی هستند. هواپیمای شرکت هواپیمایی ایر فرانس که حامل حضرت آیت الله خمینی و همراهان ایشون هست بعد از چندین دور که بر بالای باند فرودگاه مهرآباد زد، لحظاتی پیش بر روی باند فرودگاه مهرآباد به زمین نشست. ما الان در پشت محفظه شیشه ای هستیم و از پشت شیشه جریان رو نظارت میکنیم. هواپیما آماده یه توقف میشه. به من به اطلاعتون برسونم که برنامه پخش مستقیم مراسم ورود حضرت آیت الله خمینی برنامه تقدیمی کارکنان اعتصابی رادیو تلویزیون ملی ایران هست که توسط شورای مؤسس اتحادیه کارکنان رادیو تلویزیون ملی ایران به عنوان دربرگیرنده تمامی کارکنان اعتصابی ارائه میشه، و کارکنان اعتصابی که مدت 4 ماه هست در اعتصاب هستند به مناسبت این روز تاریخی همکاری خودشون رو اعلام کردند برای پشتیبانی از نهضت ملت ایران و همراهی با تمامی هموطنان عزیزی که در راه مقدس انقلابی خودشون مبارزه کردند. به اطلاعتون برسونم که در سالن فرودگاه مهرآباد به خصوص این رو برای شنوندگان عزیز رادیو عرض می‌کنم که از تصویر محروم هستند، به اطلاعتون برسونم که در سالن فرودگاه مهرآباد هم نمایندگان جمعیت‌های مختلف هم از سازمان‌های دولتی و ملی و اصناف و نمایندگانی از جناح‌های مختلف اجتماع ایران هموطنان عزیزمون اجتماع کردن برای استقبال از حضرت آیت الله خمینی، و جمع کثیری از هموطنانمون هم در خیابان‌ها به انتظار ایستاده. همونطور که می‌بینید من از دور درست تشخیص نمیدم، ولی گروهی از هواپیما از طریق پلکان به پایین آمدن و ما منتظر تشریف فرمایی خود حضرت آیت الله هستیم. متاسفانه نقطه دید من زیاد مناسب نیست. اشاره میکنم که داماد حضرت آیت الله خمینی یکی از همراهان ایشون هست که زودتر از خود ایشون وارد سالن فرودگاه مهرآباد شدند و بعد از گذشتن از راه ارتباطی
مخصوص فرودگاه مهرآباد به سالن مخصوص فرودگاه مهرآباد میرسن. من همچنان در این قسمت از فرودگاه منتظر خروج حضرت آیت الله هستم. شنوندگان عزیز رادیو، که بدون شک در شرایطی که از تصویر برخوردار نیستند احتمال این هست که صدای زیادی هم نداشته باشند در اختیار به جز صدای من، به اطلاعشون میرسونم که هر لحظه که حضرت آیت الله خمینی بازگردند من در جریان خواهم گذاشت. اشاره میکنم که همکنون تنی چند از روحانیان مقیم پایتخت برای استقبال از حضرت آیت الله خمینی به جلوی هواپیما خواهند رفت که شخصا در جلوی پلکان هواپیما از ایشون استقبال کنند. اجازه بدید مثل این که گروه دیگر از همراهان حضرت آیت الله خمینی به جز خبرنگاران از هواپیما به پایین میان توسط پلکان هواپیما و باور بکنید که من از دور نمیتونم به درستی اون چرا که اتفاق میفته ببینم، چرا که مقامات مسئول از ورود ما به باند فرودگاه جلوگیری کردن و من از پشت یک محفظه شیشه‌ای مراسم رو میبینم. اونطور که به نظر میاد امیدوارم دوربین تلویزیون بتونه خیلی واضح‌تر تصویر رو نشون بده تا گفتار من، حضرت آیت الله خمینی از پلکان هواپیما به پایین اومدن و مورد استقبال گروهی که شخصا به پای پلکان هواپیما رفته بودن قرار گرفتن، که اشاره میکنم از میان ایرانیانی که در اینجا حضور داشتند آیت الله پسندیده برادر گرامی ایشون در اونجا هم بودن که شخصا به داخل هواپیما رفتن و به دنبال حضرت آیت الله خمینی به پایین اومدن. چنانچه اشتباهی در گفتار من پیش آمد صرفا به دلیل دور بودن من از محل ورود است. تلاش خبرنگاران برای ثبت هرچه واضح‌تر و روشن‌تر اونچه که می‌گذرد آنچنان هست که با توجه به موانع و مشکلاتی که برای رفتن اونها به باند فرودگاه وجود داره قابل اهمیت خواهد بود. همراهانی که پیشاپیش آیت الله خمینی وارد سالن شدند لااقل برای ملت ایران نعمل لي مصر.
از خبرنگاران که تونسته بودن خودشون رو به باند برسونن، با توجه به تصاویری که گرفتن از حضرت آیت الله خمینی، با سرعت تمام به سالن مراجعت میکنن تا بتونن در جریان این چگونگی ورود ایشون به سالن قرار بگیرن. من هم با اجازه تماشاگران و شنوندگان عزیز رادیو تلویزیون ملی ایران عازم سالن میشم تا بتونم در جریان پخش این مراسم تماشاگران رو قرار بدم. در موقعی که آقای توجه فرمایید، اتومبیل حامل آیت الله خمینی به کنار در ورودی سالن مهرداباد رسید. تشکر از استقبال کنندگان دور میزنن، آقایان جلو تشریف نیارن، حفاظت میکنند و آقایان مستقبلین هم هستند. شلوغی چشمگیری اینجا مشاهده میشه و من امیدوارم که بتونم به ایشون نزدیک بشم و پیام ایشون رو برای ملت مبارز ایران دریافت بکنم. Don't talk over it, don't talk.